Хочеш. Ладно, все тут. Побач. Баба, що сот нобак тут, а? Не. الباز چی کش کرده آوردی؟ خیلی حساب کردم دیگه من سودا گرفتیم ضرورت خانه باشه دیگه تو جدا بگی ضرورت خانه ما جدا بگی ضرورت خانه هیچ چیزی وضعیت اقتصاد مردم چقدر خراب است نه؟ میمان میاد دیگه شما نمیباشی کدوم ولی مادرت است یا مادرت است یا مادر است دیگه خدای میکنه تو که مادر چطوری تو زبان میکنی یا بچه چرا؟ من میتونم پیسه شخصی آدم مادر آدم که چیز بگیره این چیز کش کرده بودی؟ سودا گرفتیم دیگه خود یک دفعه بچه سودا خانه؟ خب صحیح است دیگه یک دفعه گرفتم یال تو یک بوجی تو کش کرده بیار یک بوجی من کش کرده بیارم خود میمان میاد نه کس از حساب نکن چرا حساب نکنم؟ نه حساب نکن خانه میمان میاد نه میگم صحیح است بس من نکن خراب دیگه نگو چرا بگم بلند میشه مادر گفته ده طلاق مردم بالاش مادر هست خدا خونه دومش ضرورت خانه صحیح است اینمی صحیح است خب بگی بیادر حساب کس او رو حساب نکن چیخ پیغ مال نکش خانه ما رو دیگه خیر مادر بگیم چیخ پیغ ما نکش نه که واسه خیر است حسابش کن ها؟ نه بیادر خوراکی کاش میاد دوستاش میاد حساب نکنه داز ما مرده یا شاید راولی دید چی دام حساب کرد میکی که اقتصاد داغه دا کنه مرده به تو کشیر نه سی مرده خدای خونه ده برو نه سی مرده ما خبکا ها؟ مرده ما خبکا دعا در تو که بس هر چی اقتصاد بدیم برابر سیاست زندگی بده جوړ شه الله پاک بر عزیز درنه خیر شه زویا نام گفته که بچه‌ام حق داره مادرم حق داره هیچ حق نداری که مادر برات گفت خود در بده که تا اولاد زنت تو مادر رو گفته نمیتونی اسلامی را میگه قصاص تا استاد قصاص قرآن است حالی عصر تازه است مردم روشن فکر تو کافر هستی نه الحمدلله مسلمان خب تو مسلمان که هستی خب چیزی که اسلام برات میگه امر خب صحیح کردیم دیگه ما کجا لاش نه رو حساب نه باز وقت نگرفتیم با مسلفیت میاد بعد شرم همسایه انا بچه میگم چیز نیست کدوم بچه همسایه مروان کنه که با رو عزت شما را میره گرفتین خونه اقتصاد زفته برو اقتصاد ضعیف دادم مخلا دیگه یو شی ته کم که زما غدا ډیر مهم ضروری ده کنه مور هم ضروري نه سه دقیقه پستا بادام سپدار کړی ها مېلمانه راځي ورورا دا څه په دل دا مسکه دا انرژي ده چې خیر دا استخه دا استخه نه خیر ته یو انرژي دی ولا خلاص پروا امی مادر اگه حق ایزه وایم چې مور حق لري خو هغه حق لري اولاد هم حق لري کنه خیر مادر که بیشتر از اولاد بچه ما دیگه چیز نخواستیم از این نه خیلی کار نشی بچه نه ما 4 ساله از پدر ماندیم مادر که ما خیلی بدونی این گپا که مادر نفهم پدر نفهم اولاد باید خیلی خدمت کنه یک روپا پیدا کنه چقدر سخت است در شرایط مور ګوره ته خبره وکړه مور نه هم یاسته په خېټه کې ساتلای دغه کړی دې خیر ته لګ یو شی ته کم کا یو څه باغه کم کې خبر نسته ما اصل واره د ته وایي چې ناراضه سينور څه خبر نسته مور ځان وګړ کړه خو ته مور کړه اجازه میگرفتی باز می آوردی بیر خلق برو حساب نکن لالا نه کدوم چیزی با خود نگرفتیم آقام چی بگه این بگه حقوق مادر میگه در طالب باشن مادر بنده چیغ مرا میکشی سرت همین رو بکو من بیاره اگر تاونت میرسه بودی هم بازایی نه خب درک نکنه ولی چی کنیم را نه نمیکنم حساب لالا پیسه که نباشه مشکلات هست تاکس یاد رفت خانه را تکش نه میمان میاره افغانستان خاطر تو میگیره کابرو ازادش هم بجایی چرا ما خود باز خود نگرفتیم بانو کارخانه بیل خونه یو نه که؟ بیل خونه یو نه نه بیل نیم بیام کور نه بیا د څه کار کې واش خود واو قربان دشم داس په درد خوري داس ده ولې په درد نه خوري داس ده دا مور لړۍ غواړي
ته په دې خپل نفس باندې خپای کېږده د مور اورورا میرمنا راځي چپ شد دیگه خیلی سر صدا نکنید میار فهمه به خاطر ضرورت خانه است نه نمیشه حساب نکن لالش ما خلاص مور خطه ها مور خطه نه خو اقتصاد قدر نه خو میگی نه یو جنا راوستل نو د سره واستان خپل شلاو ما شومان د در سره وای وسکنه غلا څومره شي چې وخت بیا د ورته خسته مادر ال گرفته بودم باز چی کش کرده بودی که ضرورت خانه نه ضرورت چیست بیا خلطه رو من کش کنیم برای کنیم لالو رو حساب نکن حساب کن رفقایت بیا بگی من میگی چرا مرا بیاب میکنی خودت این میگم کارا میکنی باشه حساب نکن نه حساب کن به خاطر از اینکه یوان کار نه نکش میم نیست سر صدای نکن چیز خراب از زبان ما خب دوستای عزیز قسمی که شما دیدین هدف از ثبت برنامه‌ای بود که ما می‌خواستیم عکس العمل هموطنان ما رو ببینیم که چقدر اینا مانع میشن که کسی به مادرها و پدرایی که در واقع جایگاه خاص دارن در اسلام ممانعت کنن. در اخیر جای داره که سپاسگزاری کنیم از فروشگاه بزرگ افغان اکسپنیس در چهارراه شیرپور. دوستا لطف کردن، زمینه سازی کردن و فروشگاهشان در دسترس ما قرار دادن. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اینجا کامرا بود. خب ما می‌خواستیم کامرای مخفی بگیریم که عکس العمل مردم چیست مثلا در ملایان مادر خیاط نشنه. دیگه یک کامرای مخفی اگه اجازه تون باشه که نشه. مشکل نداره. خلاص شده کامرا بود. اینجا کامرا است اینجا. ما خواستیم که ریاکشن مردم رو ببینیم. که یک جوان مادر فریاد میکنه مردم چی ریاکشن میکنن؟ ریاکشن مادر خاطر دیگر شروع کنه خونه هستم چیزی بگم. خیلی باش صبر کن اینجا کامرا بود. تشکر. خواستیم که ریاکشن مردم رو ببینیم که شخصا ممنون. آقا کامرا و نغزای کامرا و مونږ خلق آقا کو کنه آزمایش کو چې دوی پیاو جامعه کې څومره مور ته هغه ورکي احترام ورکي دا یو هغه او دا یو هغه شو خلق معنی کیږي نه کیږي دغه یو شی معنی نه ورور جزاک الله خیر قسم د خوشاله ام ټیټ کوي غټ امتحان کې دیږي